سه دهه فجر، مهمات هوشمند بصیر با توان هدایت لیزری رونمایی شد. مهمات هوشمند بصیر قادر است انواع تانک‌ها، ادوات جنگی، مراکز فرماندهی و اهداف متحرک را با دقت بسیار بالا منهدم کند. در آستانه دهه مبارک فجر، دستاوردی دیگر از متخصصان سازمان صنایع دفاعی کشور به نمایش درآمد. مهمات هوشمند بصیر، موشکی کوچک اما توانمند و کارا است که از امروز به صورت انبوه در اختیار نیروهای مسلح قرار گرفت. وزیر دفاع و پشتیبانی نیروهای مسلح در مراسم رونمایی از این مهمات هوشمند گفت بصیر قادر است اهداف مهمی همچون پلها، تانکها، ادوات جنگی، مراکز فرماندهی و اهداف متحرک را با دقت بسیار بالا و به طور دقیق مورد اصابت قرار داده و منهدم نماید. به لحاظ توانمندی و سطح تکنولوژی هم بسیار سطح بالایی از تکنولوژی و فناوری در این نوع از مهمات استفاده میشه، به گونه‌ای که ما امروز در دنیا غیر از امریکا و روسیه دو سه کشور دیگری که صاحب این توانمندی هستن همه انتقال تکنولوژی دادن، در حالی که در ایران متکی بر توانمندی بومی و متخصصین جوان خودمون، این کار در داخل طراحی شده و ساخته شده و این بسیار مهمه. وزیر دفاع و پشتیبانی نیروهای مسلح درگیری در مناطق کوهستانی، خاکریزهای دشمن، اهداف متحرک، چند هدف نزدیک، پناهگاه‌های مستحکم دشمن و پدافند دشمن را از ویژگی‌های این مهمات ذکر کرد. ما در رابطه با بحث سلاح‌ها و تجهیزات و مهماتی که در نیرو داریم، شاید دیگه بحث برد و شدت انفجار اینا خیلی برای ما مشکل نباشه، چون به همه اینها دست پیدا کردیم. اون چیزی که خیلی مهم بود برای ما دقت سلاح‌ها بود، دقت مهمات بود که با هوشمند کردن این مهمات توپخانه الحمدلله ما به این مهم دست پیدا کردیم. سیستم لیزری به کار گرفته شده در این نوع از مهمات قادر اهداف مورد نظر رو کشف، شناسایی، موقعیت یابی و مسافت یابی کنه. دارابی، خبرنگار شبکه خبر. اختلافات سران کشور